درود. یک لحظه چشماتو ببند. حالا تصور کن که بعد از یک روز پرتنش به خونه برگشتی. کلید رو میندازی روی در و همون لحظه با چشمای درخشان و سرشار از شوق حیوان خونگیت روبرو میشی که داره به طرفت میدوه و از سر کولت بالا میره. اون لحظه خاصی که با دم تکون دادن و لبخندش به شما خوش آمد میگه رو میتونی تصور کنی؟ حالا با این مقدمه بریم سراغ موضوع جذاب امروز. پس اگه حیوان خونگی داری این ویدیو رو از دست نده. آیا داشتن حیوان خونگی میتونه به کاهش اضطراب و استرس کمک کنه؟ بدون تردید. چون وقتی یک سگ یا گربه رو نوازش میکنی یا با اونا داری بازی میکنی، بدن هورمون‌هایی مثل اکسیتوسین و سروتونین ترشح میکنه که استرس رو کم میکنن و باعث آرامش میشن. از طرفی وقتی با حیوان خونگیت وقت میگذرونی یه خورده تمرکزت از روی مشکلات روزمره برداشته میشه و آرومتر میشی. چطور نگهداری از این موجودات دوست داشتنی میتونه به مقابله با افسردگی کمک کنه؟ وقتی که احساس بیهودگی میکنی، داشتن یک حیوان خونگی باعث میشه حس کنی مورد نیاز و ارزشمندی. وقتی مسئولیت مراقبت از یک حیوان رو داری، احساس بهتری نسبت به خودت پیدا میکنی. علاوه بر این، لحظات خوبی که با حیوانت میگذرونی میتونه حال و هوات رو عوض کنه و افسردگی و دلمردگی رو به مراتب کمتر کنه. آیا افرادی که حیوان خونگی دارن آدمای شادتری هستن؟ معمولاً بله. افرادی که حیوان خونگی دارن خوشبخت‌تر و راضی‌تر به نظر میرسن. دلیلش هم معلومه. چون این کوچولوهای دوست داشتنی درست مثل بچه‌های نوپا با ایجاد لحظات خوشی یا به قولی با شیرینکاری‌هایی که از خودشون در میارن و انتظار نمیره، دائما ما رو با رفتارهاشون غافلگیر میکنن یا میخندونن و یا با کم کردن احساسات منفی باعث میشن افراد شادتری باشیم. میدونستین بازی کردن و وقت گذروندن با حیوانها به ترشح هورمون‌های شادی کمک میکنه؟ چرا داشتن حیوان خونگی میتونه احساس تنهایی رو کاهش بده؟ هیچ کس از حمایت عاطفی بی نیاز نیست. همه ما در طول روز بارها و بارها فیلم‌هایی رو میبینیم که نشون میدن حیوونا میتونن مثل یک دوست وفادار توی لحظات سختی و استرس کنار صاحباشون بمونن و حال اونا رو بهتر کنن. حتی گاهی رفتارهایی از اونا سر میزنه که باوری سخته. در واقع حس همراهی که اونا به صاحبشون میدن بی‌نظیره. جالبه که اونا هرگز از مصاحبت کسی که دوستش دارن خسته نمیشن و درست مثل یک رفیق وفادار عمل میکنن و همیشه کنارش هستن. این همراهی و محبت میتونه احساس تنهایی رو کم کنه و باعث بشه روحیه آدم بهتر بشه. بدون تردید برای هممون قابل درکه وقتی میشنویم که با داشتن یک حیوان خونگی، مثلا یک سگ، انگار یک دوست یا همراه داری که ازت حمایت میکنه. چطور نگهداری از یک حیوان خونگی میتونه اعتماد به نفس رو بالا ببره و حس مسئولیت پذیری رو افزایش بده؟ این بهترین قسمت ماجراست، خصوصا برای کسانی که حس میکنن بی هدف یا بیکارن. چون داشتن یک حیوان خونگی باعث میشه حس مسئولیت پذیری و هدفمندی اینجور افراد بیشتر بشه و این خیلی خوبه. این موضوع باعث میشه حس کنی تو میتونی از یک موجود دیگه غیر از خودت مراقبت کنی و این حس توانمندی اعتماد به نفس آدمو بالا میبره. وقتی میبینی در مراقبت از حیوان خونگیت موفق بودی و تونستی اون سلامتی و آرامش رو که لازم داشته تو بهش بدی، ته دلت به خودت افتخار میکنی و اون کاری که به خوبی از پسش بر اومدی یه حس رضایت شخصی بهت میده. تجربه کردین؟ پیشنهاد میکنم اگه میخواین حس مسئولیت پذیر بچه ها رو بالا ببرین، حتی اعتماد به نفس کودکتون رو تقویت کنین، مسئولیت نگهداری حیوان خونگیتون رو تا حدی بهش بسپرین و نتیجه رو هم ببینین. البته دورادور مراقب همه چی باشین. آیا حیوانات خونگی میتونن روی کیفیت خواب صاحباشون تأثیری بذارن؟ بیشتر کسانی که تو خونهشون با یک یا چند تا حیوان دست آموز دم خورن ادعا میکنن که حضور اونا توی خونه حس امنیت و آرامش بیشتری بهشون میده و باعث میشه خواب بهتری داشته باشن. به نظر منطقی میرسه، چون مراقبت، وقت گذروندن، بازی کردن و حتی نوازش حیوان خونگی قبل از خواب میتونه استرس و اضطراب رو کم کنه و همونطور که اول برنامه گفتم، ترشح هورمون‌های شادی و رضایت رو به دنبال داشته باشه
و طبیعیه که این آرامش قبل از خواب باعث میشه خواب بهتری در انتظار فرد باشه. آیا حیوان خونگی میتونه روابط اجتماعی فرد رو تقویت کنه؟ بی برو برگرد داشتن حیوان خونگی یک راه عالی برای سر صحبت باز کردن با بقیه است. حتی وقتی برای اولین بار با یک نفر آشنا میشی، امتحان کن. وقتی با یه حیوان خونگی میری بیرون، احتمال اینکه با بقیه صحبت کنی و دوستای جدید پیدا کنی خیلی بیشتر میشه. تجربه نشون داده که داشتن حیوان خونگی میتونه فرصت‌های جدیدی برای آشنا شدن با دیگران ایجاد کنه. مثلا وقتی با سگت میری پیاده روی، ممکنه با صاحبان سگای دیگه هم آشنا بشی و این میتونه به ایجاد روابط جدید اجتماعی شما کمک کنه. خصوصا که حیوونا میتونن موضوع صحبت‌های جذابی بین افراد باشن. درست مثل وقتی که چند تا مادر جوون در پارک با همدیگه دارن آشنا میشن و تجربیاتشون رو درباره رفتارهای نوزادشون با هم در میون میذارن که معمولاً منجر به ارتباطهای بعدیشون میشه. متاسفانه افراد خطرناکی هم وجود دارن که از این ترفند استفاده میکنن و باب آشنایی رو با بچه‌ها باز میکنن و حوادث غیر قابل جبرانی به بار میارن. پس لازمه که حتما بچه‌ها رو آموزش داد که هرگز به افراد خوش سر و زبونی که از اونا دعوت میکنن با حیوان خونگیشون آشنا بشن اعتماد نکنن. آیا وجود حیوان خونگی در محیط‌های کاری میتونه رضایت شغلی رو افزایش بده و راندمان کار رو بالا ببره؟ حضور یک حیوان دست‌آموز و دوست داشتنی در محیط کار به شرطی که شرایط برای حضور اون مناسب و همه راضی باشن میتونه استرس محیط و استرس کار رو تا حدی کم کنه و رضایت شغلی رو بالا ببره، چون انرژی که به دور برش منتقل میکنه معمولاً فضای کاری رو دوستانه‌تر و راحت‌تر میکنه و این میتونه بهره‌وری رو بالا ببره. البته همه اینها به شرطیه که محیط کاملاً مساعد و همه موافق این وضعیت باشن. ارتباط با یک حیوان خونگی چطور میتونه به اون دسته از کودکانی که نیازهای خاصی دارن کمک کنه؟ داشتن حیوانات دست‌آموزی مثل سگ، گربه و حتی بعضی از پرنده‌ها میتونه نقش مهمی در بهتر کردن وضعیت روحی و جسمی کودکانی که نیازهای خاص دارن داشته باشه. اونا میتونن به بچه‌ها کمک کنن تا مهارت‌های اجتماعی و ارتباطی خودشون رو تقویت کنن و حس امنیت و آرامش بیشتری پیدا کنن. تحقیقات نشون داده که ارتباط با حیوانات خونگی حتی میتونه سطح توجه و تمرکز بچه‌هایی رو که دچار اختلال توجه هستن بالا ببره. به طور مثال تحقیقات نشون داده بچه‌هایی که اوتیسم دارن و معمولاً توی مسائل اجتماعی مشکل دارن اگه یک سگ خونگی داشته باشن بهتر میتونن با همسن و سالهاشون ارتباط برقرار کنن و مهارت‌های اجتماعیشون رو سریعتر بالا ببرن. نمونه واقعی پسریه که با یک سگ آموزش دیده زندگی میکرد و تونسته بود توی مدرسه عملکرد بهتری داشته باشه. آیا داشتن حیوان خونگی میتونه به سلامت جسمی افراد کمک کنه؟ بدون تردید. علتش هم اینه که فرد رو ملزم به انجام یک سری کارهایی میکنه که شاید در حالت عادی انجامشون نده. به طور مثال افرادی که سگ دارن معمولا فعالیت بدنی بیشتری دارن، چون باید حداقل روزی یک بار سگشون رو به پیاده روی ببرن. در نتیجه خودشون هم پا به پای اون راه میرن و این فعالیت مستمر میتونه به سلامت قلب، کاهش فشار خون و بهبود کلی وضعیت جسمی صاحب سگ هم کمک کنه. دوستان، با وجود همه تأکیدی که روی مزایای نگهداری از حیوان خونگی میشه، رعایت چند نکته بهداشتی رو هرگز نباید نادیده گرفت. پس اگه قصد دارید یک حیوان خونگی داشته باشین، این موارد رو رعایت کنید. از همون اول به کودکمون یاد بدیم که حیوان خونگی اسباب بازی نیست و آموزش بدیم چطور با اون درست رفتار کنه که حیوان عکس‌العمل جبران ناپذیری انجام نده. بعد از دست زدن به پت یا تمیز کردن محیط زندگیش دستها رو کاملا بشوریم و همچنین به بچه هامون هم اینو کاملا یاد بدیم. برای جلوگیری از کک، کنه و انگل‌های داخل بدنش از محصولات ضد انگل استفاده کنیم و به طور منظم این مورد رو چک کنیم. ظرف غذا، جای خواب و اسباب بازی‌های حیوان خونگیمون رو بشوریم و محیط زندگیش رو به طور مرتب تمیز کنیم.
تا جایی که ممکنه اونا رو از آشپزخونه و محل‌هایی که غذا تهیه می‌کنیم دور نگه داریم. گفتنش ضروریه، گرچه همه میدونیم که موقع تمیز کردن مدفوع اونا حتما از دستکش‌های یک بار مصرف استفاده کنیم و بعد دست‌ها رو دوباره بشوریم. حیوان رو به طور منظم به دامپزشک ببریم تا واکسن‌های لازم رو دریافت کنه و معاینه‌های دوره‌ایش انجام بشه. اگه حیوانمون مریضه، درست مثل هر بیمار دیگه‌ای، ضمن اینکه اقدامات درمانی لازم رو براش انجام میدیم، از تماس تنگاتنگ با اون خودداری و فاصلمون رو حفظ کنیم. برای اینکه از انتقال باکتری ها جلوگیری بشه، دندونهاشون رو تمیز نگه داریم و این کار سختی نیست. برای این کار وسایل و محصولات فراوونی توی فروشگاه‌های مخصوص حیوان‌ها پیدا میشه. گاهی حیوان در اثر هیجان یا ترس یا درد ممکنه گاز بگیره یا حتی چنگ بزنه و پوست رو خراش بده. اینجور مواقع فوراً باید زخم رو با آب و صابون شست، ولی اگه عمیق بود به پزشک حتما مراجعه کنیم. چند نکته طلایی: اگه میخوای از تنهایی در بیای یا عزیز رو از تنهایی در بیاری، وقت گذروندن با حیوان خونگی بهترین گزینه است. این برای کسانی که تنها زندگی میکنن خیلی مهمه و این همون کاریه که من برای پر کردن تنهایی تنها دخترم انجام دادم. اگه میخوای تمرکز و حضور ذهن پیدا کنی، با یکی از این فرشته ها وقت بگذرون، چون وقتهایی که با حیوان خونگیت هستی تمرکزت رو به لحظه حال برمیگردونی و از استرس های روزمره فاصله میگیری. اگه میخوای خوشبین‌تر به دنیای اطرافت نگاه کنی، دنیای اونا رو دقیق‌تر ببین که معمولاً شاد و در لحظه زندگی میکنن. اونا میتونن نگرش مثبت و خوشبینی رو به زندگیت بیارن. اگه میخوای یک برنامه روزمره داشته باشی، نگهداری از حیوان خونگی گزینه خوبیه، چون هر روز سر یک ساعت خاص باید بهش غذا بدی، باهاش بازی کنی و هر روز ببریش پیاده روی. این نظم خواهی نخواهی به زندگی یک آدم سردرگم هدف میده و بالاخره اگه میخوای عشق بدون شرط رو تجربه کنی، حیوان خونگی این عشق رو بهت میده. این نوع عشق باعث میشه اعتماد به نفست بیشتر بشه و احساس ارزشمندی کنی. دوستان، نگهداری از یک حیوان خونگی تجربه سرشار از لحظات نابه، ارتباط عمیقی که گاهی فراتر از کلماته، چون به ما نشون میده که چطور میشه با کمی محبت دنیایی از شادی و عشق رو به خونه آورد. ممنونم که تا پایان این برنامه هم با من همراه بودین. اگه از موضوع برنامه امروز تنتنانی راضی بودین و اونو مفید دیدین، لطفاً لایک کنید و با دوستانتون هم به اشتراک بذارین. اگه نکته بیشتری هم درباره حیوانات خونگی میدونین که مفید هست، لطفاً تو کامنت ها با ما در میون بذارین. دوستتون دارم. تا درودی دیگر، بدرود.